خب ببینید، اول از همه من این دستگاه رو باز کنم. شیر رو اول به جوش میاریم. من 1 لیتر شیر استفاده میکنم. شیر رو میریزیم این تو. میتونید تا این قسمت که نوشته 10 لیتر آب میتونید توش تا 10 لیتر هم تا این خطی که مشخص شده هم بریزید. من فعلا همون 1 لیتر رو میخوام به شما نشون بدم و درست کنم. انتخاب میکنید، میایید توی حالت اول از همه اون حالت ماست که توی این حالت شفشه. ما اول میخوایم شیر رو به جوش بیاریم. میخوام بهتون بگم که نیازی نیست توی قابلمه جداگونه شیر رو بخوایم به جوش بیارین. همینجا با همین گزینه این ماهیتابی که گذاشته اینو میزنید و مثلا 10 دقیقه ما براش زمان میزنیم و با همین در باز صبر میکنیم تا شیر به جوش بیاد. به عنوان مایه ماستتون هم میتونید از این مایه های پودری استفاده بکنید که این مایه های پودری رو مغازه های، حالا من که توی ترکیه هستم، میفروشن. پروبیوتیک هست، عادیش هم دارن که توی خود این مثلا 4 تا بسته داره. من الان اینو باز کنم بهتون نشون بدم. ببینید 4 تا بسته از اینا هست که روش هم نوشته که توی بین 1 تا 5 لیتر شیر میتونید اینو اضافه کنید. من بعد از اینکه شیر به جوش اومد میذارم یه خورده خنک بشه و توی یه خورده از اون شیر خنک شده رو توی لیوان میریزم و با این مخلوط میکنم. بعد به کل اینا اضافه میکنم. میتونیدم این کار رو نکنید و اینو توی کل شیر سرد شده ای که شیر جوشیده سرد شده تون اضافه کنید و دیگه در رو ببندید و بره برای درست کردن ماست. که اگر شما حالا دسترسی به این مایه، در واقع مایه ماست نداشتید، نمیدونم حالا تو ایران هست یا نیست، ولی میتونید 1 قاشق ماست رو با اون شیر سرد شده قاطی کنید و بعد به کل شیرتون اضافه کنید و بعد در دستگاه رو ببندید. هیچ فرقی نداره. خب میبینید که شیرمون داره کم کم به جوش میاد. که شیرمون جوش اومد. من دیگه اینو خاموش میکنم و میذارم که سرد بشه تا بعد بیایم بهش مایه ماست رو اضافه. دقت کنین که حتما از برق بکشید دستگاه رو، چون اگه روشن بمونه تو حالت اتوماتیک گرم نگه داشتن غذا قرار میگیره و شیرتون سرد نمیشه. خب حالا من 1 مقدار از این شیر داخل ظرف رو برداشتم و این مواد پروبیوتیکمون، حالا مایه ماستمون رو، یا اگر گفتم 1 قاشق ماست رو با این کامل مخلوط میکنید و به این مواد اضافه میکنید و دوباره همه رو هم میزنید. این ماده که من دارم میریزم برای بین 1 تا 5 لیتر شیر کافیه. حالا اینو به موادمون اضافه میکنیم کامل و بعد با قاشق مخصوص همین دستگاه این رو کامل هم میزنیم. خب الان میام قسمت تنظیمات دستگاه. میاید توی این حالت شف، یعنی توی این قسمت انتخابش میکنید. چند تا قسمت داره که آخرین قسمت مربوط به ماسته که این پروسهش 8 ساعت طول میکشه و شما همینجوری در دستگاهتون باید بسته باشه تا عمل بکنه. خب من اینو میزنم. خب الان اینو باز کنیم ببینیم که چه جوری شده. ببینید، بله درست شده کامل. ماست میبینید که چقدر
غلیظ شده، به حالت این ماستای خامه‌ای شده. حالا من اینو میذارم تو یخچال که بمونه و به یه ظرف دیگه منتقلش میکنم یا تو همین ظرف درش رو میبندیم میذاریم تو یخچالم یه شب تا صبح بمونه. خب الان میخوایم اینو باز کنیم. از یخچال درش آوردم و میخوایم ببینیم که چجوری شده. خب ببینید الان بذارین از نزدیکتر بهتون نشونم. این همون ماستیه که من گذاشتم توی یخچال، گفتم یه شب تا صبح بمونه و ببینید که چه بافت حالت خامه‌ای و نرمی پیدا کرده و چقدر جذاب شده. مزه‌ش هم کاملا مثل ماستای بیرونه، یه خورده ترشه ولی نه خیلی زیاد، عین مزه ماستای خامه‌ای رو میده. اینم از ویدیوی امروزمون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو و این دستور رو امتحان کنید. منتها نه با 1 لیتر شیر، مثلا با حدوداً 5 لیتر شیر که بیشتر بشه ماستتون. اگر این ویدیو براتون مفید بود این ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو سابسکرایب کنید، برای دیدن ویدیوهای بیشتر دکمه زنگوله رو بزنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید. حالا ما این ماستمون رو منتقل میکنیم به یه ظرف دردار به این صورت. من یه ذره بهش نمک اضافه میکنم و میذارم توی یخچال تو همین ظرف دربسته بمونه. اینم یه ظرف وکیومی دردار